این یه نقشه دیگه از دیوار برشی در پروژه دیگه هست. اگه روی نقشه زوم کنم به طور مثال اینجا ببینید اولین موضوعی که رعایت شده در این نقشه ضخامت دیوار نسبت به ابعاد ستونه. ضخامت 25 و ابعاد ستون 45. یعنی اینجا 20 سانت میمونه که ما یک قالب 10 میتونیم استفاده کنیم و یک کنج 10 در 10 که جمعاً 20 سانت میتونه بهمون بده و این قابل اجرایی میشه. پس اون کسی که نقشه رو طراحی کرده یا محاسبه کرده دید اجرایی کاملی داشته به موضوع. در مورد آرماتور بندیش نوشته 13 عدد فی 10 هر 25 سانتی متر. یعنی میلیگردهای افقیش این میلیگردها از میلیگرد قطر 10 هستن و فاصلهش هر 25 سانتی متره. برای میلیگردهای عمودیش دو مدل داده، نوشته 4 تا فی 16 هر 15 سانتی متر. یعنی اینجا 4 تا فی 16 قرار میاد با فاصله 15. این ورم به همین صورت 4 عدد فی 16 با فاصله 15، ولی در وسط نوشته 4 تا فی 16 هر 30 سانتی متر. یعنی فاصله 2 برابر این دو سمتش هست. پس ممکنه آرماتور بندی دیوارها متفاوت باشه در فاصله گذاریشون یا نوع میلیگردشون. روی نقشه‌های موضوع رو حتما دقت کنید. حالا چیزی که بیشتر میخواستم روش تمرکز کنیم این بود که علاوه بر آرماتورهای عمودی و افقی یک سری آرماتورها اینجا وجود داره روی این شکل کشیده که بهش میگیم سنجاقی یا سنجاقک. این سنجاقی ها مثلا تو این مقطع نشون داده که 2 عدد اینجا میخوره، 2 عدد این سمت و یک هم اینجا میخوره. یا مثلا در مقطع پایینی به صورت یک درمیون قرار داده همونجوری که میبینید. توی بعضی نقشه‌ها ممکنه سنجاقی نداشته باشه، یعنی محاسب بر اساس اعدادی که به دست آورده لزومی بر اجرای سنجاقی ندیده. توی نقشه نکته دیگه هم که وجود داره در مورد آرماتورهای عمودی هست. اومده کنار این دیوارها آرماتورهای عمودی رو طولشون و اوورلپشون رو همینجا برای ما کشیده و کارمون رو راحت‌تر کرده. پس ممکنه بر اساس نقشه‌ها یه مقدار متفاوت باشه ترسیم، که اونم بر اساس نرم افزاری بوده که اینا استفاده کردن، ولی به هر حال اعدادی که شما به دست برید تماما توی نقشه‌ها هست. حالا برمیگردیم به اون نقشه‌ای که قبلی که داریم اجرا می‌کنیم. توی این نقشه‌ای که در حال حاضر داریم اجرا می‌کنیم همونجوری که می‌بینید ما آرماتورهای سنجاقی نداریم اینجا و نیازی نیست. یا به طور مثال در دیوار شماره 5 اینجا آرماتور سنجاقی یا خاموت نداریم، ولی در طبقه همکف اگه دقت کنید ما اینجا خاموت داریم برای دیوار برشی که نوشته این خاموته فی 10 هست، یعنی میلیگرد قطر 10 و فاصلهش هر 7 سانتی متر و دو سمت دیوار برشی قرار میگیره که این منطقه را به فاصله 15 سانتی متر دو طرف مشخص کرده. پس ممکن دیوار برشی یا خاموت یا سنجاقی داشته باشن که شما باید اجرا کنید، ممکن هم نداشته باشن. ولی اگه سنجاقی هم نداشته باشن شما مجبورین برای اینکه فاصله این دو ردیف میلیگرد رو با همدیگه حفظ کنید یک سری سنجاقی خودتون قرار بدید. این میلیگردها همون سنجاقی هستن که آماده شده برای دیوار برشی. تا اینجا اصلا نکته در مورد دیوار برشی بگم. دقت کنید اینجا سیم ها به صورت شطرنجی بسته شده، یعنی یکی در میون بسته شده. یعنی سیم بندی دیوار برشی به صورت شطرنجی بسته میشه. این سنجاقی ها طولشون باید دقیقا پشت تا پشت آرماتور شبکه باشه. اگه بلندتر باشه موقع قالب بندی مشکل برمیخوره. دو سرشون هم خم داره، یک سم خم 90، یک سم خم 135. اگه دو سم 135 بزنید کار کردن یا اجرا کردنش کمی مشکله، در جا زدنش مشکل برمیخوره. اولین آرماتور افقی هم زیر دیوار برشی 5 سانتی متر از بر دیوار برشی شروع میشه، یعنی 5 سانتی متر بالای بتون شروع میشه. این همون دیواری بود که سنجاقی‌هاش یکی در میون توی نقشه بهمون داده بود و به صورت یکی در میون تمام این سنجاقی‌ها کار میشه. می‌بینید که پشت تا پشت میلیگرد رو دقیقاً گرفته، یعنی طولش دقیقاً اندازه برش داده شده. یکی در میونش هم به صورت شطرنجیه، یعنی آرماتور عمودیه. اگه ردیف پایین خورده ردیف بالا دیگه رو آرماتور بعدی بسته میشه. این همون دیواری بود که ما سنجاقی نداشتیم، ولی نیازه که به تعداد سنجاقی خودمون ببندیم برای اینکه فاصله دو شبکه از همدیگه حفظ شه و موقعی بتون ریزی این شبکه از هم فاصله نگیرن.
این یکی همون دیوار برشی بود که توی نقشه بهتون نشون دادم و بهمون خامود داده بود، یعنی به فاصله 15 سانتی متر از دو سمت دیوار برشی میلگر 10 به فاصله هر 7 سانتی متر به صورت خامود بهمون تو نقشه داده بود و اونا رو باید اجرا کنیم. اجرا کردن خامود توی دیوار برشی کمی سخته، بنابراین کسایی که محاسبه انجام میدن تا جایی که امکان داره خامود رو در دیوار برشی طراحی نکنن. اتمام کار که سمت چپ میشه خامود ستون و سمت راستی خامود دیوار برشی. این طرف دیوار برشی هم به همون صورته، این خامود ستون و این خامود دیوار برشی. این همون دیوار شماره 5 هست یا وال شماره 5 که توی نقشه داده بود و یک دیوار دو طرفه هست. در مورد آرام‌توبندیش با دیوار یک طرفه هیچ فرقی نمیکنه، کما اینکه آرام‌توبندیش راحت تر است چون دو طرف ما آزاد هستیم. اگه دقت کنید ستون سمت راستی و کمی هم ستون سمت چپیه ناشاغول هستن، یعنی کاملا با چشم مشغول این موضوع. سعی کنید به صورت چشمی اینا رو شاغول کنید، هرچند در زمان قالب بندی این شاغولی انجام میشه، ولی اگه ناشاغولی زیاد باشه در زمان قالب بندی مشکل میخوره.